چه لطف بود که ناگاه رشحه قلمت حقوق خدمت ما عرضه کرد در کرمت. به نوک خامه رقم کرده ای سلام مرا، که کارخانه دوران مباد بی رقمت. از زمانی که احساس کردم میتونم مداد دستم بگیرم و با گچ رنگی کار بکنم، شروع کردم روی دیوار، روی کاغذ خط کشیدن. و اون چیزی که یادم هست اینه که هرچه که مسائل و مشکلاتی برام پیش می اومد، سعی می کردم با خط کشیدن از نظر روحی خودم رو تخلیه کنم و به آرامش برسم. من تصور میکنم که هر کسی هر شرایطی میخواد براش پیش بیاد، مثل یه سناریو براش تعیین میشه و میره جلو. و چون مشوق هم نداشتم، شرایط برام کاملا بسته بود. تنها راه فراگیری هنر من، یکی از تفریحات، بهترین تفریحات من این بود که میرفتم پشت شیشه مغازه یکی از این هنرمندای شهرمون و ساعتها از پشت شیشه خوشنویسی او رو نگاه میکردم. و جالب اینجاست که میومدم خونه با همون مداد شروع میکردم خط نوشتم و چقدر هم احساس میکردم خوب مینویسم. عجیب بود، کار به من آموخته میشد. گذشت تا رسیدم به مرحله‌ای که احساس کردم که نیاز من رو این چیزای عادی که اطرافم هست برآورده نمیکنه. به همین دلیل جستجوامو بیشتر کردم و تلاشمو بیشتر کردم. متوجه شده بودم که شخصیتی، خدا رحمتش کنه، به نام استاد زاویه هست که کارت پستال های رنگی چاپ کرده و من ناخودآگاه به سمت خیابانی که مشرف هست که به میدان بهارستان تام دنبال کارت پستال میگشتم از کارهای استاد زاویه. از یه فردی که بساط داشت پرسیدم، ناخودآگاه به من گفتش که از این پله های این پاساژ برو بالا، اونجا یه عکاسی هست، کارت پستال رو میتونی از اونجا تهیه کنی. به عکاس گفتم که من کارت پستال استاد زاویه رو میخوام. جالب اینجاست که در اون ساعت از روز تو این تهران و با این شلوغی و این جمعیت به من گفتش که استاد زاویه اینجا نشسته و من واقعا منقلب شدم و دست استاد رو بوسیدم و ایشون به گرمی منو پذیرفتن و گفتم که علاقه داشتم به کاراتون و دلم میخواد که نگارگری رو یاد بگیرم. تمام اون رمز و رازهایی که در رابطه با هنر نگارگری بود از طریق استاد زاویه یاد گرفتم. برای کاروان در میان شب روان بانگ عمر ما هنر نگارگری به واسطه اینکه زمان زیادی برای اجرای اون باید گذاشته بشه و هنرمند در زمان کوتاه نمیتونه احساس هنری خودش رو بیان کنه، پیشرفت کار خیلی به کندی صورت میگیره. به همین دلیل ترجیح میدم موقع اجرای کار سعی میکنم تمام مراحل رو خلاصه کنم در طرح بدایع سازی و هر کس با شیوه و روش خودش هنر رو ادامه میده. شیوه منم بدایع سازی هست و هیچ وقت
پونسیو نمی کنم و کارها را به صورت پیشتر ارائه نمیدم و کار رو مستقیم روی صفحه قلمگیری میکنم و بعد مرحله مرحله رنگ میذارم، رنگ‌های تهرنگ، و بعد روی اون ساخت و ساز میکنم تا کار به اتمام برسه. عاشق هنر بودم و تمام هنرها رو که پیرامون من بود مورد توجه من بود، به خصوص موسیقی. در یک مقطع احساس کردم که ساز نی رو یاد بگیرم. بعد رفتم خدمت استاد محمد موسوی. ایشون چون میدونست که من کار نگارگری میکنم و نقاشی میکنم، به من گفتن که راهی هستش که روی سطح نی نقاشی بشه ولی آسیب نبینه، صدای ساز تغییر نکنه. و من چون میدونستم که سطح نی صیقلی هست و هیچ متریالی روی سطح نی نمیشه به کار برد، به همین دلیل به فکر افتادم که تمام مواد عالی تو طبیعت وقتی میسوزن تبدیل به کربن میشن. ناخودآگاه به ذهنم رسید که حالا با همین آتیش، همین سوزوندن شی، منتها با کنترلش یه حیات تازه‌ای به هنر بدم. به همین دلیل اومدم با هوبیه شروع کردم روی سطح نی کار کردن. و اولین کاری رو که ارائه دادم چهره نایب اسدالله اصفهانی بود. دلیلش هم این بود که من نایب اسدالله اصفهانی به خاطر منشش و شخصیتش در هنر خیلی دوست داشتم و این رو اومدم تصویر ساختم و اینو هدیه کردم به استاد موسوی. سال 1371 بهار خدمت استاد کسایی رسیدیم، من و پیشان پسرم. تک نوازی با نی و تنبک داشتن و بعد موقع خداحافظی استاد کسایی از من خواست که کاش، هم این صحبت رو کرد که کاش من یک عصایی داشتم که از جنس خود نی بود، نی بند. و بعد از مدتی که من تهران بودم، یکی از نوازنده های نی که خود سازنده نی هم بود، این نی رو برای من آوردن و من یاد صحبت استاد کسایی افتادم و بر اساس شعر صائب این عصا رو نقاشی کردم. گرچه نی زرد و ضعیف و لاغر و بی دست و پاست، چون عصای موسوی در خوردن غم اژدهاست. الان این نی دیگه تقریبا مراحل نهاییشو داره میگذرونه که کار شده و بیشترین هدف هم اینه که این اثر رو یه روزی انشالله به خانوادهشون تقدیم بکنم. در رابطه با کار سوخت روی چوب، خودم رو با طبیعت و حرکت طبیعت عجین کردم، چیزی که حالتی شبیه به امضای خودم. این ما وقتی که بیام یک طرحی رو پونسیو بکنیم بیاریم روی یه چوب و اینو بخوام اجراش کنیم، این حالت تصنعی داره. من با طبیعت چوب خودم رو هماهنگ کردم و این هنر رو معرفی کردم. تنها با هوبیه کار نمی کنم، با تکنیک های مختلف و حتی از پیگمنت هایی که روی طبیعت هست در کار سوختم استفاده می کنم و سوخت رنگی رو هم انجام دادم. گفتیم
زیر بارش خونبار اشک خویش ای دست روزگار، برآری زمانه‌ای بر این درخت پیر، که ضرب است نام او برگی بری شکوفه سرخی جوانی. این اثر رو به صورت بداهه شروع کردم با صداهایی که از پوست ضرب حاصل میشه با سرپنجه استادان این هنر. این زمینه الهام من بوده و من با فرم هایی که روی این بدنه ضرب ایجاد کردم هدف همین بود که بیننده وقتی که به این اثر نگاه میکنه اون صداها در ذهنش و فکرش ایجاد بشه. زمستون بود. بعد من بر حسب اتفاق دیدم چند تا سرباز دور یک آتیش وایسادن و دستشون رو دارن گرم میکنن و منم اومدم به تبعیت از اونها دستم رو گرم کنم. دیدم داخل این ظرفی که آتیش بود یه چوب بسیار خوب و مرغوبی بود که اینها نمیدونستن که این چوب شمشاده و کمیاب ترین چوب هستش از نظر قطر. بعد من دیدم داره همینجوری شعله میزنه، داره میسوزه. این چوب خلاصه از اینا گرفتم و گفتم اینو نسوزونین، حیف است. تا این مراحل سوخته بود و از اونها خواهش کردم که این چوبو به من بدن که کاری روش انجام بدم و نتیجهش این شد که ناخودآگاه با برداشت از اسطوره ها که در بطن تاریخ هست اینها رو به تصویر کشیدم. تصاویر مربوط به شاهنامه است. این اثر در تاریخ مرداد 1384 طراحی کردم. بعد از اینکه این اثر ایجاد شد تفعالی زدم و غزل زیر به عنوان تایید آمد: چه لطف بود که ناگاه رشحه قلمت، حقوق خدمت ما عرضه کرد بر کرمت. نگویم از من بیدل به سهو کردی یاد، که در حساب خرد نیست سهو بر قلمت. چند سال پیش نمونه ای از خط ناخنی رو در موزه هنرهای تزئینی دیدم. بعد این خط رو پرسش کردم، گفتند خط ناخنی هست اما از نحوه کار اطلاعی نداشتن. بعدم به نوشته های محققین و مؤلفین هنر خوشنویسی مراجعه کردم. متوجه شدم که تعداد محدودی خوشنویس در دوره قاجار بودند که خط ناخنی می نوشتند. این کار رو من به دلیل اینکه ارتباطی با هنرمندایی که مربوط به اون دوره بوده نداشتم، به صورت خودجوش اینها رو پیدا کردم و این روش رو سعی کردم به هر حال اینو اشاعه بدم. یکی از علتهایی که خط ناخنی فراموش شده بیرنگ بودن نقش برجسته بوده که این به مرور زمان به علت اینکه جلب توجه نمی کرده به دست فراموشی سپرده شده. من علت رو بررسی کردم، به این نتیجه رسیدم که بیام در قسمت فضاهای منفی خط ناخنی و نقش ناخنی توی این فضاهای منفی رو پر کنم
در نتیجه یک کنتراستی ایجاد بشه و نقوش برجسته هم خودشو به خوبی نشون بده. و این کار رو هم برای اولین بار تو کشور من انجام دادم و اون کار نگارگری رو هم بهش اضافه کردم. حدود 4 سال پیش در سازمان میراث فرهنگی در یونسکو اینو ثبت کردم. ما هدفمون اینه که آنچه را که گذشتگانمون به ما ارائه دادن، اگر میتوانیم ضمن این که کاملا به اون هنرها اشراف پیدا بکنیم، بتونیم این پوسته رو باز بکنیم و وارد یک حرکت جدید در هنر بشیم. کارهای جدیدترین کارامی که انجام دادم و اینها رو فعلا آرشیو کردم که در یه نمایشگاهی برای دوستداران هنر عرضه کنم. من آثار زیادی رو با سبک جدید در نگارگری خلق کردم. برای مثال اومدم اسلیمی ها، خطایی ها و تصاویر رو به یک دفرماسیون منطقی رسوندم. رنگ ها رو خیلی راحت گذاشتم، قلمگیری ها با سرعت انجام شده. اکثرا به صورت بداهه کار میکنم. بداهه هم به این شکل است که هیچ گونه پیش طرحی ندارم و قلم رو اگر بخوام کار رنگی انجام بدم، قلم مو رو داخل رنگ میکنم و بعد شروع میکنم به کار کردن و مطمئنم که این رنگ رو که میذارم همون چیزی هستش که باید انجام بشه. ترکیب بندی کارها بر اساس قوس هست و اونجایی که حافظ علیه رحمه می‌فرمایند عاقلان نقطه پرگار وجودند ولی عشق داند که در این دایره سرگردانند. و من به طور ناخودآگاه اون حس قداستی که در نقاشی سقاخونه‌ای هست و نگارگری هست، اینا به این شکل نشون دادم و این سبک برای اولین بار معرفی داره میشه و این خاص کار خودم هست. این اثر با الهام از حرکت مرغای بسم الله اجرا شده. مجموعه این تابلو شاید حدود 30 اثر باشه که در کنار هم انجام شده و یه حالت مشترکی پیدا کرده، ولی به تنهایی هر کدوم از این دیتیل ها بزرگ نمایی بشه میشه یک اثر. اینجا از المان های خوشنویسی در کارم استفاده کردم و یه حالت سیامش رو در اثر نشون دادم. در جستجو هستم برای پیدا کردن یک فرم اصیل برای نشون دادن نجابت در هنر و اصالت و پاکی هنر. یک روشی رو در کار تجسمی دارم به این شکل
که بدون اینکه بخوام راجع به رنگ فکر بکنم و روی صفحه رنگ‌های مختلفی رو میذارم و در حقیقت میخوام اون قدرت خلاقیت و تجسم ذهنی خودم رو ازش پاسخ بگیرم. یه بار من یک کاری رو تمام کرده بودم و بعد در نهایت این آب دستم، چون با کار رنگ گواش و آبرنگ کار میکردم، تموم شده بود، کار بسته شده بود، این آب دستم معلق شد روی اثر هنری و همینجور میخکوب شدم. بعد این آبرنگ گذاشتم، خوش شد، رنگ ها دوید هر جا دوست داشت بره. همینجور بعد از اینکه خوش شد و استوب زد، دوباره قلمو رو دست گرفتم و کار کردم و جالب اینجاست که این اثر ماندگاری شد. این مجموعه 28 دیتیل در اطراف این اثر هست و با سبک قاجار کار شده و رنگ غالب در این مجموعه رنگ زرد اوکر هست. هر یک از این آثار که در اطراف کار هست پس از کلوزآپ شدن خود یه اثر هنری نقاشی هستش. این اثر عنوانش مرغ بسم الله است که و تم کار بر مبنای تاریخ 3 تا 7 هجری اجرا شده و تمام دیتیل هایی که الان در بک‌گراند می‌بینید اینها همه طراحی ها بداهه است. پلان بندی های این اثر همه یک تیکه هست، به وسیله هارمونی و کنتراست رنگ ایجاد شده، کما اینکه این مرغ در پلان اول و این در پلان دوم و این که بک‌گراند هست در پلان سوم قرار گرفته و این مجموعه با یک اثر دیگه در نمایشگاه بین‌المللی قرآن به عنوان اثر برگزیده انتخاب شد و برنده لوح تقدیر گرفت. یک حس ناخودآگاه منو تا این لحظه به دنبال هنر کشوند و به سختی آنچه را که دارم به دست آوردم، اصطلاحاً میگن که گویند سنگ لعل شود در مقام صبر، آری شود ولیک به خون جگر شود. چه لطف بود که ناگاه رشحه قلمت حقوق خدمت ما عرضه کرد بر کرمت. منو که خام رقم کرده ای سلام مرا که کارخانه دوران مباد بی رقمت، که کارخانه دوران مباد بی